Bonjour mes chers amis. سلام دوستان خوبم. همونطوری که قبلا هم گفتم من خودم ببینید بچه ها به مکالمه زبان فرانسه تسلط کامل دارم و این رو مدیون در واقع داستانهای کوتاه بلندی هستش که حالا از دوران دانشجویی میخوندم و تا امروز هم همچنان دارم میخونم. اگر میخواین مکالمتون خوب بشه باید با داستان هم کناری بیایید و در واقع کار بکنید، چون که توی داستان شما اصطلاحات، جمله‌ها، ساختارهای مختلف رو یاد میگیرید. امروز یک داستان ترسناک و وحشتناک براتون انتخاب کردم. این داستان بچه واقعی هستش و از این داستان اتفاق میفته. اگر دلش رو ندارین داستان رو گوش نکنید، خب، ولی از این جور اتفاقات افتاده. Une courte histoire d'horreur dans une maison d'étudiants. یعنی یک داستان ترسناک کوتاه در یک خانه خانه دانشجو، یعنی که شما چند تا از دانشجویان یک خونه ای رو اجاره میکنید یا یه جایی که از طرف دانشگاه بهتون یه خونه که برید اونجا مشترکاً زندگی کنید. خب پس داستان ترسناک میشه Une histoire d'horreur dans une maison d'étudiants. Après mon dernier cours à l'université. خب دقت کنید، میتونید قلم و کاغذم وردارید، فعلا کلماتی که جدید هست رو یادداشت بکنید یا اینکه میتونید ویدیو چندین بار تماشا کنید با صدای بلند و تکرار کنید. Après mon dernier cours à l'université, j'ai dit au revoir à mon ami vers 20 heures. Après mon dernier cours à l'université یعنی بعد از آخرین کلاسم در دانشگاه. J'ai dit au revoir à mon ami یعنی خداحافظی کردم با دوستم حوالی ساعت 8 شب. خب dire au revoir à quelqu'un یعنی به کسی در واقع با کسی خداحافظی کردن. Et je me suis dirigé vers ma résidence étudiante. Et je me suis dirigé vers ma résidence étudiante. و رفتم به سمت همون خونه یا اقامتگاه دانشجوییم. به maison d'étudiant résidence étudiante هم میتونیم بگیم. رزیدانس یعنی محل اقامت، اتودیانت هم یعنی دانشجویی. اما فعل دو ضمیره سو دیریژه ور ما همش فعل اله که نداریم، به سمت جایی رفتن میشه سو دیریژه ور. Je me suis dirigé vers ma résidence étudiante یعنی رفتم به سمت خانه دانشجوییمون qui était à environ 10 minutes de l'université. Qui était à environ 10 minutes de l'université که تقریبا در فاصله 10 دقیقه از دانشگاه بود. یعنی میخواستم پیاده برم 10 دقیقه طول میکشه. Qui était à environ 10 minutes de l'université. J'ai vu qu'il faisait beau. J'ai vu qu'il faisait beau. دیدم که هوا خوبه. دقت کنیم ما فعل اولمون پس کمپوزه است یعنی گذشته است، فعل دوم میشه امپرفه، اینم گذشته است. یعنی نمیتونم بگم j'ai vu qu'il fait beau. این تو فارسی میگم، تو فرانسه باید همه رو گذشته کنیم. J'ai vu qu'il faisait beau. دیدم که هوا خوبه. Et j'avais envie de marcher. و دوست داشتم که پیاده برم. Avoir envie de faire quelque chose یعنی دوست داشتم. Alors j'ai décidé de marcher de l'université à la maison. بنابراین تصمیم گرفتم که از دانشگاه تا خونه رو چکار کنم؟ قدم بزنم. Mes trois amis et moi avions loué une maison d'étudiants. Mes trois amis et moi یعنی سه تا دوستان و من، ما میگیم من و سه تا دوستان. avions loué یعنی اجاره کرده بودیم، این پلوس که پخفه است. une maison d'étudiants یعنی یک خانه دانشجویی را. et nous étions arrangés pour qu'une personne prépare le dîner tous les soirs. Nous nous étions arrangés pour qu'une personne prépare le dîner tous les soirs. فعل دو ضمیره بچه ها سرانژه یکی از معنیش یعنی قرار مرار گذاشتن، موافقت کردن و موافقت کرده بودیم که با هم دیگه فعل دو ضمیره است. Nous nous étions arrangés pour que برای اینکه این پرسون یه نفر prépare le dîner tous les soirs هر شب یه نفر شام رو آماده بکنه. دقت کنید بعد از pour que در واقع باید بچه التزامی یا سوبژانکتیو بیاریم. C'était mon tour ce soir-là. یعنی اون شب نوبت من بود. C'était mon tour ce soir-là. Mon tour یعنی نوبت من. Alors j'ai dit que به همین خاطر من گفتم که je marcherai. قدم میزنم تا خونه. Alors j'ai dit que je marcherai. خب marcherai بچه کندیسیونل هست. یعنی آینده در
گذشته. یعنی من گفتم به خودم گفتم که من قدم خواهم زد. خب وقتی فعل اولتون گذشته است، فعل دوم میخواین آینده بیاریم، خب نمیشه که به جای آینده از وجه شرطی یا کندیسیونل باید استفاده کنیم. یعنی نمیتونم بگم که جدی که جو مخشوقه یعنی فیتور سمت بگم، نه، آینده در گذشته میشه همون کندیسیونل. Ainsi je pourrais rentrer à temps pour le dîner. Ainsi je pourrais rentrer à temps pour le dîner. اینجوری میتونستم برای شام به موقع برگردم. rentrer که یعنی برگشتن، à temps یعنی به موقع. je pourrais یعنی میتونستم. rentrer à temps به موقع برگردم pour le dîner برای شام. et acheter 4 hamburgers یعنی در واقع 4 تا همبرگر بخرم. en chemin. en chemin یعنی سر راه. en chemin. Et je serais dispensé de faire la vaisselle. و اینجوری دیگه معاف می شدم از شستن ظرفا. دیگه ظرفا رو من نمی شستم چون دیگه شامم خریدم. Je serais dispensé de. Être dispensé de faire quelque chose یعنی معاف بشی از از انجام یک کاری. Je serais dispensé de. مثلا میگم je suis یا j'étais dispensé de faire le service militaire. آقایونی که میرن خدمت سربازی میگم من معاف بودم از خدمت سربازی. اما فقط خدمت سربازی نیست، هر کاری رو که شما دیگه قرار نیست انجام بدیم میگیم دیسپانسه. Je serais dispensé de faire la vaisselle. دیگه ظرف نمیشستم. Quelques minutes plus tard, je suis arrivé dans une sandwicherie. Quelques minutes plus tard, je suis arrivé dans une sandwicherie. یعنی چند دقیقه بعد من رسیدم به یک ساندویچ فروشی یا ساندویچی خودمون. Dans une sandwicherie. Et j'ai acheté 4 hamburgers. یعنی 4 تا همبرگر خریدم. Peu de temps après, یکم بعدتر, je suis rentré chez moi. برگشتم خونه et j'ai ouvert la porte. و در رو باز کردم. J'ai vu qu'il m'attendait comme d'habitude. J'ai vu qu'il m'attendait comme d'habitude. دیدم که اونا مثل همیشه در واقع منتظر من هستن. Comme d'habitude یعنی بر حسب عادت. کلمه habitude یعنی عادت. مثلا شما میخواید بگید من عادت دارم، میگم j'ai l'habitude. درسته؟ comme d'habitude یعنی مثل همیشه. comme toujours، comme d'habitude. بر حسب عادت اونا منتظر من بودن. et qu'il n'avait toujours rien mangé. et qu'il n'avait toujours rien mangé. و اینکه هنوز هیچی نخورده بودن. بله، تعجب نکنید. toujours هم به معنای همیشه هست، هم به معنای در واقع هنوز. گاهی به جای encore از toujours میتونیم استفاده کنیم. et qu'il n'avait toujours rien mangé. Après avoir dîné et regardé le football, nous avons étalé les draps, éteint les lumières et dormi. Après avoir dîné یعنی بعد از اینکه شام رو خوردیم، et regardé le football. دیگه بچه یه دونه avoir که میره، چون همه فعلای بعدتون 3 تا فعل بعدیتون با avoir صرف میشه، دیگه ما فاکتور میگیریم، فقط یه avoir میگیم. Après avoir dîné et regardé le football یعنی بعد از اینکه ما شام رو خوردیم و فوتبال رو تماشا کردیم. Nous avons étalé les draps یعنی اینکه ما در واقع رو تختی‌ها رو پهن کردیم. étaler les draps. éteindre les lumières یعنی که چراغ‌ها رو خاموش کردیم. éteindre les lumières. lumière یعنی چراغ، éteindre هم به معنی خاموش کردنه. et dormi و خوابیدیم. باز اینجا ببینید nous avons étalé، nous avons éteint، nous avons dormi. برای اینکه هی avon نگیم، یه avon رو اولش میگیم دیگه بقیه‌اش حذف میشه، چون که همش با avoir صرف میشه. j'en pouvais pas dormir du tout. j'en pouvais pas dormir du tout. du tout یعنی اصلا. ما اصلا نمیتونستم بخوابم. et tout mon esprit était occupé par les événements qui m'étaient arrivés ce jour-là à l'université. یعنی من نمیتونستم اصلا بخوابم و تمام ذهنم مشغول بود به اتفاقاتی که اون روز توی دانشگاه برای من افتاده بود. tout mon esprit یعنی تمام ذهنم. esprit بچه هم به معنی روحه، هم به معنی ذهن. اینجا یعنی ذهن، هنوز به روح نرسیدیم. خب tout mon esprit تمام ذهن من était occupé par یعنی مشغول شده بود به چی؟ les événements. نصفایی میکنم بچه کمی صدام گرفته. les événements qui m'étaient arrivés یعنی اتفاقاتی که برای من افتاده بود. ce jour-là اون روز à l'université توی دانشگاه. je crois que je pensais comme ça pendant 1 heure. je crois que
je pensais comme ça pendant une heure. فکر میکنم که همینجوری تو همین فکر بودم به مدت 1 ساعت. Je croyais que je pensais comme ça. یعنی اینجوری فکر میکردم، یعنی ذهنم اینجوری داشت مشغول بود به مدت 1 ساعت. تا 1 ساعت ذهنم این شکلی مشغول بود. Et je ne pouvais pas dormir du tout. Je ne pouvais pas dormir du tout. یعنی اصلا نمیتونستم بخوابم. Je m'enroulais sur mon lit. Je m'enroulais sur mon lit. یعنی روی تختم غلط میخوردم. بچه غلط خوردم میشه سغوله. سغوله مثلا sur le sol رو زمین غلط خوردن، sur le gazon روی چمن غلط خوردن، یا sur le lit روی تخت غلط خوردن. این ور میرفتم توی در واقع روی تختم jusqu'à ce que finalement j'ai ressenti une sensation de lourdeur dans mes yeux. jusqu'à ce que بچه بعد از jusqu'à ce que هم jusqu'à ce que یعنی تا اینکه، بعد از jusqu'à ce que ما همیشه سوبژانکتیو استفاده باید بکنیم، سوبژانکتیو التزامی، تا اینکه بالاخره jusqu'à ce que finalement j'ai ressenti. دقت کنید ببینید این سوبژانکتیو پس است. سوبژانکتیو پسه یعنی اما التزامی گذشته. فعل avoir ما فقط باید سوبژانکتیو کنیم. ببین ژ به چه شکلی نوشتم؟ jusqu'à ce que finalement j'ai ressenti une sensation de lourdeur. ressentir و sentir تقریبا به یک معنی، یعنی احساس کردن، یعنی یک حس سنگینی توی چشم هام احساس کردم. یعنی احساس کردم که چشم سنگین شده. اگه میخوام بگم من احساس کردم که چشم سنگین شده، میگم j'ai ressenti une sensation de lourdeur dans mes yeux. j'ai ressenti une sensation de lourdeur dans mes yeux. خب lourdeur بچه‌ها، لور که میدونید یه صفت دیگه یعنی سنگین، اما lourdeur به معنای سنگینیه. je m'endormais lentement. je m'endormais lentement یعنی آروم داشت خوابم میگیره ولی هنوز نخوابیده بودم. دقت کنید فعل s'endormir، فعل خوابیدن و بیدار شدن بچه‌ها چند تا فعل داریم، یه تفاوت هایی داره که من توی پیج اینستاگرامم که به همین فرنچ ویتاب دیده هست، اگر عضو نیست، اگر دوست داشتید میتونید اونجا عضو بشید. اونجا من یه سری موارد رو توضیح میدم. اون کانالم خواهشاً عضو باشید اگر دوست داشتید. je m'endormais lentement یعنی یواش یواش داشت خوابم بود ولی هنوز بیدار بودم. quand j'ai entendu la voix de mon ami dans la chambre که یه دفعه صدای دوستم رو توی اتاق شنیدم. j'ai entendu la voix de mon ami dans la chambre. il parlait dans son sommeil یعنی تو خوابش داشت حرف میزد. il parlait dans son sommeil. je me suis donc réveillé بنابراین من بیدار شدم، یعنی چشام باز کردم. je me suis donc réveillé mais je me suis dit qu'il devait faire un cauchemar. je me suis dit que یعنی با خودم گفتم که je me suis dit que با خودم گفتم که il devait faire un cauchemar احتمالاً داره کابوس میبینه. faire un cauchemar، cauchemar بچه یعنی کابوس، داره کابوس میبینه. et que bout de quelques secondes il n'irait pas halluciner. et que bout de quelques secondes il n'irait pas halluciner و اینکه بعد از چند ثانیه یعنی بعد از یه مدت کوتاهی دیگه هزیون نمیگه. halluciner بچه یعنی هزیون گفتن، halluciner. au bout de یعنی پس از، یعنی après. au bout de quelques secondes بعد از یه مدت il n'irait pas halluciner. باز اینجا بچه شرطی یا کندیشنل چون که آینده در گذشته است. میگیم au bout de quelques یعنی بعد از چند ثانیه دیگه هزیون نمیگه. halluciner پس به معنی هزیون گفتنه. j'ai refermé les yeux et j'ai essayé de dormir quand mon ami a recommencé à halluciner dans son sommeil. j'ai refermé les yeux. چشام بستم. et j'ai essayé de dormir و سعی کردم بخوابم quand mon ami a recommencé à halluciner dans son sommeil که یه دفعه دوستم دوباره شروع کرد به هزیون گفتن توی خواب. اینجا دیگه بچه‌ها قسمت ترسناک داستانه و ترسناکتر این که این اتفاقا واقعی بوده. mais cette fois je n'ai pas pu juste entendre la voix de mon ami. mais cette fois je n'ai pas pu juste entendre la voix de mon ami. و اما این بار فقط من صدای دوستم رو نمیشنیدم، یعنی صدای دیگه هم بود تو اتاق. c'était comme si il y avait des chuchotements et des rires. c'était comme si بچه c'était comme si یعنی انگار اینطور بود که il y avait des chuchotements. chuchotements بچه به معنی پچ پچ کردن، در گوشی حرف زدن. انگار یه عده داشتن در گوشی حرف می زدن و می خندیدن. des rires
alors je suis devenu curieux. بنابراین من کنجکاو شدم. devenir curieux یعنی کنجکاو شدم. j'ai ouvert les yeux. چشامو باز کردم. et j'ai tourné la tête vers mon ami و سرمو برگردوندم به سمت دوستم. et tourner la tête vers mon ami pour voir d'où venaient ces voix. برای اینکه ببینم این صداها از کجا میاد. از کجا میشه دو. کی ils étaient. اونها کی بودن؟ کی ils étaient. اونها کی بودن که داشتن پچ پچ میکردن میخندیدن. et ce qu'ils faisaient dans la chambre. و اینکه چی کار دارن میکنن توی اتاق. oh mon Dieu qu'est-ce que je voyais. وای خدا من چی داشتم میدیدم. quelques-uns étaient agenouillés autour de mon ami. بچه از این بعد اگه میترسید گوش نکنید ولی واقعیت داره. quelques-uns étaient agenouillés autour de mon ami. یعنی یه چند نفر دور دوستم زانو زده بودن. étaient agenouillés. agenouillés یعنی زانو زدن. étaient agenouillés یعنی زانو زده بودن دور دوستم. ils frappaient sur leurs genoux et riaient. اونا میزدن رو زانوهاشون و میخندیدن. دیدین وقتی ما میخندیم خیلی میخندیم میزنیم رو زانوهامون. ils frappaient sur leurs genoux et riaient. بچه باور کنید موهای بدن خودم داره سیخ میشه. باور کنید. خدا رحم کنه. ils chuchotaient et continuaient à rire. ils chuchotaient et continuaient à rire. یعنی اونا داشتن پچ پچ میکردن و همچنان به خندیدن ادامه میدادن. mon ami il délirait en songe et il riait. دوستم توی خواب داشت هزیون میگفت. بچه الوسینه دلیغه هم به معنای در واقع هزیون گفتن. دلیغه یعنی هزیان گفتن. به جای آن سومی میتونیم بگیم آن سونج. آن سونج یعنی توی خواب. il riait و میخندیدن. leur corps était très blanc. بدنشون خیلی سفید بود. leur corps était très blanc. et c'était comme du plâtre. c'était comme du plâtre. و بدنشون شبیه گچ بود. comme du plâtre. plâtre بچه یعنی گچ. quand ils ont remarqué que je les regardais. وقتی اونا متوجه شدن که من دارم نگاهشون میکنم. quand ils ont remarqué que یعنی متوجه شدن که به جای کمخان میتونیم از remarquer استفاده کنیم. که je les regardais که دارم نگاهشون میکنم. ils se sont tous levés. ils se sont tous levés یعنی که همشون بلند شدن. et en un clin d'œil یعنی با یک چشم به هم زدن. on courut vers la cuisine. دویدن سمت آشپزخونه. on courut vers la cuisine. j'ai regardé le dernier qui s'enfuyait. اون نفر آخری که داشت میدوید رو نگاه کردم. j'ai regardé le dernier qui s'enfuyait. فعل s'enfuir بچه به معنای در واقع فرار کردنه. نفسم حبس شد. j'ai regardé le dernier qui s'enfuyait. ses jambes étaient comme une statue de plâtre. ses jambes étaient comme une statue de plâtre. یعنی که پاهاش شبیه یک مجسمه گچی بود. une statue de plâtre. mais j'en pouvais pas voir leur visage bien. mais j'en pouvais pas voir leur visage bien. اما من نمیتونستم صورتشون رو خوب ببینم. parce que je venais de me réveiller. به خاطر اینکه من تازه از خواب بیدار شده بودم. بچه اینجا پس رسان رو داریم. je venais de me réveiller یعنی تازه از خواب بیدار شده بودم. et mes yeux étaient encore flous و چشام هنوز تار بود. mes yeux étaient encore flous. leur visage et leur corps étaient très brillants et blancs. چهرهشون و بدنشون خیلی درخشان و سفید بود. leur visage et leur corps étaient très brillants et blancs. après qu'ils se sont enfuis بعد از اینکه اونا فرار کردن. بعد از après que بچه ما باید بچه اندیکاتیو بیاریم نه سوبژونکتیو. سوبژونکتیو اشتباهه. après qu'ils se sont enfuis بعد از اینکه فرار کردن. j'ai tiré la couette sur mon visage یعنی که لحاف کشیدن رو صورتم. تیره یعنی کشیدن. la couette بچه میشه لحاف. la couette. et j'ai dormi comme ça jusque matin و همینجوری تا صبح خوابیدم. j'ai dormi comme ça jusque matin. le matin je me suis réveillé avec le bruit de mes amis. صبح با صدای دوستام از خواب بیدار شدم. quand j'ai vu mon ami je lui ai demandé وقتی اون دوستم رو دیدم ازش پرسیدم. je lui ai demandé
یوسف as-tu fait un cauchemar la nuit dernière؟ یوسف آیا تو دیشب هذیان میگفتی؟ ببخشید کابوس دیده بودی؟ faire un cauchemar. As-tu fait un cauchemar la nuit dernière؟ Il a dit calmement با خونسردی گفت non. Pourquoi؟ نه برای چی؟ Je lui ai expliqué l'histoire. من داستان براش توضیح دادم. Je lui ai expliqué l'histoire. Mais Youssouf a dit que اما یوسف گفت که il n'a rien remarqué du tout. متوجه هیچی نشده. Il n'a rien remarqué du tout. Et qu'il n'a pas fait de cauchemar la nuit. و اینکه اون شب هیچ کابوسی هم ندیده. Et mes autres amis n'avaient rien remarqué non plus. و دوستای دیگه هم متوجه هیچ چیزی نشده بودن. Il n'avait pas entendu la voix de mon ami, ni vu de créature blanche, et j'étais le seul témoin de l'histoire. اونا صدای دوستامو نشنیده بودن و حتی اون موجودات سفید رو هم ندیده بودن. Ni vu de créature blanche. Créature, la créature, بچه مؤنثه یعنی موجود. Et j'étais le seul témoin de l'histoire. و من تنها شاهد این ماجرا بودم. Histoire یعنی ماجرا. J'étais le seul témoin de l'histoire. Le témoin یعنی شاهد. بچه امیدوارم که ببخشید من اگه کمی ترسونده باشم. حالا نمیدونم به نظرم که این اتفاقا میفته برای خود من. یه بار اتفاق افتاده واقعا که ما تو فارسی میگیم فلانی بختک افتاده روش و این اتفاقا ممکنه بیفته و واقعی هست. این داستان که واقعی بوده امیدوارم برای هیچ کس اتفاق نیفته. و بچه‌ها این داستان رو با بچه‌ها اصلا گوش نکنید، خودتون تنهایی گوش کنید و امیدوارم که لذت برده باشید. یه کمی هم ترسوندمتون و هیچی دیگه. مرسی. Jusqu'à la prochaine vidéo. Au revoir.